اگر گفتم آقای خمینی در علم ضعیف بود، دلیلش را ذکر کردم، گفتم برید کتابش را ببینید، سخنانش را ببینید، سخنانی صحیفه نور آقای خمینی را ببینید. کسانی که شک داره در حرف من که من میگم آقای خمینی مجتهد نبوده، برید سخنانی ایشان را در صحیفه نور ببینید، سخنانی ایشان که در نجف بوده، در حوزه بوده تازه اون زمان، ببینید اونجا. این مجتهد اینجوری صحبت میکنه؟ کدام حرف علمی را شما در کلمه آقای خمینی را ببینید شما در صحیفه نور؟ مجتهد اینجوری صحبت میکنه؟ کجاش اجتهاده شما را خدا؟ من چند شب پیش صحیفه نور اسمش گذاشته صحیفه نور، شبیه اسامی کتاب‌های بهایی ها، کتاب‌های بهایی ها هم و کتاب‌های قادیانی ها. غلام میرزا احمد قادیانی ادعای نبوت کرد در هندوستان، اسم کتاب خدا گذاشته انوار آسمانی در مقابل قرآن کریم. اون بله اون باهایی ها هم چند تا کتاب دارن از این